اون فرد درونگرا هم میتونه به اندازه اون شخص برونگرا موفق بشه، ولی نیاز به تمرین بیشتری داره، نیاز به مشقت بیشتری داره، یه خورده شاید مستهلک بشه تو کارش، ولی میتونه موفق بشه. همین برای من یه دلگرمی شد که تو این کار بمونم و ادامهش بدم. و واقعا هم از صفر شروع کردم، یعنی از زیر صفر فروشندگی، و بعد آموزش دیدم، تمرین کردم، خیلی هم سختی کشیدم، تا اینکه الانم تصمیم گرفتم که خب این تجربه‌ای که داشتم، این دانشی که به دست آوردم توی این چند سال، هم توی دانشگاه رشته مدیریت خوندم، مدیریت بازرگانی، هم آموزش‌های مختلفی که تو جاهای متفاوت دیدم رو با دوستان عزیزی مثل شما به اشتراک بذارم. اول از همه بگیم که تو این وبینار راجع به چی می‌خوایم صحبت کنیم. چی شد که اصلا من این وبینار رو با این موضوع خیلی خاص، من یه چند تا وبینار پشت سر هم طراحی کردم، همش هم موضوعاتشون تو یه حوزه انتخاب کردم که بتونم یه خورده عمیق بشم و راجع به اون موضوع بیشتر با هم صحبت کنیم. این وبینار از اونجای ایدهش تو ذهنم شکل گرفت که من با یکی از دوستان عزیزم که کلاینت هم بود داشتم صحبت میکردم راجع به محصولاتش، راجع به خودش، فروشش. میزان فروش کمی داشت و دوست داشت که یکم رشد پیدا کنه. راجع به محصولاتش صحبت میکردیم، گفت مثلا این محصول رو دارم فلان برنده، در مقابلش برند ترک رو هم دارم، اینها هر کدوم این جنسش این شکلیه، اون جنسش فلانه، و این قیمتش در این بازه قیمتیه، این بازه قیمتی، اینو میتونم به این مشتریایی که لاکچری پسندتر هستن یا میخوام بیشتر واسه خودشون هزینه کنن، اینو بهشون پیشنهاد بدم. برندهای ایرانی رو میتونم جزو برندهای مقرون به صرفه و اقتصادی تر بذارم. خیلی کامل راجع به محصولاتش بهم توضیح داد. و حالا قبلش راجع به رقبا صحبت کرده بودیم، بهش گفتم همینی که شما داری میفروشی رو، چون برندش کاملا مشخصه، همینو فلانی که رقیب تو هستم داره میفروشه. گفت آره. گفتم خب چرا مشتری باید بیاد از تو بخره؟ فقط چیزی که برای من جالب بود یه لحظه اون چشمای گرد و مکسش بود. من مطمئن بودم که این خب قطعا یه دلیلی داره که چرا میگیم چرا مشتری بیاد سمت این. بعد دیدم نه، واقعا مثل این که هیچ دلیل خاصی برای خودش نداره و در نهایت نتونست جوابم رو بده که چرا مشتری باید بیاد از ایشون خرید کنه. برای من یه چیز بدیهی بود، ولی این رو تکرارش کردم در کلاینت های دیگه هم پرسیدم ازشون و دیدم نه، خیلی هر کی یه چیز میگه ولی محکم و پایدار، و اینکه با اعتماد بگه این دلیل فروش منه رو خیلی محکم نشنیدم از دوستان دیگه هم. برای همین تصمیم گرفتم که بیام این موضوع رو یکم بازش کنم. این حالا جلوتر تو اسلایدها هست یه سری سوالایی که همیشه باید تو فروش از خودمون بپرسیم، توی مارکتینگ، تو بازاریابی، ولی اینکه عمیق بشی توش و ببینی که و اینو بتونی تو خودت کشفش کنی، این دلیله اینه که میفروشه. حالا هر چقدر من بیام تبلیغ برم، حالا خیلی ها رو میبینیم قطعا که میگه من تبلیغ رفتم ولی نفروختم. یا این دفعه توی پیج خونده بودم که میگفت من 400-500 میلیون فقط به یک بلاگر دادم که برام تبلیغ بره، یه سلبریتی، دقیق از یه دونه فروش. حالا من فروش صفرش رو شاید باور نکنم، ولی مطمئنم که به تعداد دلخواهش نرسید یا اون باوری که تو ذهنش بود نشد، خیلی پایین بود. این برمیگرده به زوایای دیگه فروش. تو فروش، کل فروش رو اگه یک پازل در نظر بگیریم، قطعات مختلفی میاد کنار هم کامل میشه و در نهایت این تصویری که ظاهر میشه فروش ما. یه قطعه محصولاتی که دارم میفروشم، خدماتی که دارم ارائه میدم، اون چیزی که میرم که بفروشم. یه قطعه پازل دیگه مشتری های من هستن و اتصال دهنده این دوتا من فروشنده هستم. هر کدوم از اینها نیازه که کنار هم قرار بگیره، با هم چفت بشه
و در نهایت فروش اتفاق بیفته. اینکه یه پازل اینور باشه، یکی اونور باشه، یکی رو بخوام سرته بذارم، مثلا کجا؟ مثلا وقتی که نیاز مشتری رو به درستی تشخیص نمیدم، محصول من یه چیز دیگه است، مشتری که میاد سمت من نیازش یه چیز دیگه است. خب این با هم چفت نمیشه. من هر چقدر تلاش کنم نمیتونم اینها رو کامل کنم. اینها رو باید به درستی بشناسم، بدونم دقیقاً چه خدماتی و محصولاتی دارم ارائه میدم، به صورت کامل بشناسم، مسلط باشم، مشتریم رو بشناسم، بدونم که اون جامعه هدف من کیه، مخاطب هدفم کیه، چه نیازها و چه خواسته هایی داره، دنبال چیه، چی درگیرش میکنه، چی باعث میشه، این جمله مهمه، چی باعث میشه که مشتری بگه این میارزه که من بابتش پول بدم. دنبال این باید برم منو فروشم. و خودم زمانی میتونم این دوتا رو به هم متصل کنم که حال خودم خوب باشه، خودم قوی باشم، خودم اعتماد به نفس لازم رو داشته باشم، انتقال احساس رو بتونم به درستی انجام بدم. و این تمام اینها توی یک کلمه خلاصه میشه و اون به نام شناخت. یعنی هر کدوم از اینها، حالا اجازه بدید توضیحش رو جلوتر توی اسلاید خودش بدم. این وبینار برای کیه؟ برای اینکه حالا همون سوالی که از کلاینت خودم پرسیدم و پاسخ گرفتم دقیقاً همین بود که نمیدونه چه چیزی من رو از بقیه فروشنده ها جدا میکنه، متمایز میکنه. اون چه چیزی که باعث درخشش من میشه که جلب توجه کنه، مشتری بیاد سمتم و بتونم بهش بفروشم. اگر همیشه دنبال مدل موفق دیگرانی و هنوز مدل خودتو پیدا نکردی، این خیلی توی اوایل فروش من بود که همش مات و مبهوت میموندم، میدم این فلانی چطور داره میفروشه، این چطور اینقدر قشنگ صحبت میکنه، چطور اینقدر قشنگ داره توضیح میده، مجاب میکنه مشتریو که ازش بخره، چرا من نمیتونم؟ و حقیقتش خیلی تلاش کردم که خیلی از فروش ها رو تقلید کنم، ادای اونو در بیارم، بلکه بتونم بفروشم گیر میکردم. اوایل مثلا شاید خوب شروع میکردم، ولی اونجایی که مشتری سوال میپرسید و یه خورده فروش میبرم جلو، گیر میکردم، نمیتونستم. و در نهایت کسی که حس میکنه تو ارائه خودش ضعف داره و به درستی نمیتونه اثرگذار باشه. اثرگذاری توی فروش همون متقاعد سازی خودمون. من یه لحظه عذرخواهی میکنم از در حد چند ثانیه کوتاه. عذرخواهی میکنم، ببخشید. موضوعات وبینار ما توی این زمینه هاست. حالا بریم جلوتر. این ذهنیت های یکی از موانع خیلی مهمی که باعث میشه من فروشنده به قابلیت های خودم دست پیدا نکنم، استعدادهای خودم رو شکوفا نکنم و اون اثرگذاری لازم رو نداشته باشم، ذهنیت من. تو وبینار قبلی خیلی راجع بهش صحبت کردیم. چیزی که تو ذهن منه، یه مثلث کشیدیم به نام افکار، رفتار و گفتار. چیزایی که تو ذهن منه همون چیزهایی که به زبون میارم و اون چیزی که به زبون میارم تعیین کننده رفتارهای منه. حالا این مثال هم زده بودیم. اگر میخوام رفتارها و چیزایی که راجع به صحبت میکنم، چیزایی که به زبونم میاد رو اصلاح کنم، خب قطعا یکی از مهارت‌های مهم فروشندگی فن بیانه. حالا ما میایم چیکار میکنیم؟ ما میایم روی فن بیان خودمون کار میکنیم، رو نحوه صحبت کردن، رو زبان بدنم که خیلی داره روش تبلیغات میشه تو شبکه‌های اجتماعی. پای راستتو فلان کار کن، پای چپتو بیار عقب، به بالا سمت چپ نگاه کن، بالا سمت راست نشانه دروغ گفتن. روی اینا خیلی کار میکنیم، ولی اون چیزی که تعیین کننده است ذهنیت من. اگه ذهنم با حرفی که میزنم، با کارهایی که همون زبان بدنی که انجام میدم هماهنگی نداشته باشه،
یه حس خیلی بدی رو به مخاطبم منتقل میکنه، حس تصنعی بودن رو منتقل میکنه و امکان داره فروشم رو با آسیب جدی مواجه کنه. قبل از همه اینها باید ذهنیت خودم رو اصلاح کنم. تو فروشندگی باور دارم که من باید همه فن حریف باشم، هر کی اومده باید بفروشم. یا برعکسش میگه من هنوز چیز خاصی برای ارائه ندارم، میگم چرا نمیفروشی؟ جوابایی که خیلی میشنوم: محصول من خیلی گرونه، مشتری پول نداره، یا میگه من جنسی که میفروشم بنجله، ضعیفه و مشتری حاضر نیست براش پول پرداخت کنه. اینها خیلی تکرار میشه. یا یه سری ذهنیت دیگه: من مثل فلانی نیستم پس موفق نمیشم، هم باوری که من اوایل تو فروشم داشتم. یا فکر میکنم که خیلی باید کاریزماتیک باشم، باید سوپر استار باشم، از این فوکل کرواتی هایی که راه میرن همه پشت سرشون صف میکشن، باید به این شکل باشم تا بفروشم. ولی واقعیت اینه که من نباید شبیه شخص خاصی باشم یا به فلان نقش یا شخصیت ایدئالی خودم برسم بعد بفروشم. اول از همه باید خودم رو بفروشم. من شخص فروشنده، هر کسی که هستم، خودم یه سری مزیت‌هایی دارم، یه سری مزیت‌های منحصر به فردی دارم که مختص خود منه و کسی دیگه اونو نداره. نیاز نیست که برم جای دیگه الگو برداری کنم، فقط کافیه برگردم تو خودم رو بشناسم، کشفش کنم، پیداش کنم و به کار بگیرم، به اجرا در بیارم. یکی از چیزهایی که ما رو میندازه از فروش، هم از فروش هم از هر کار دیگه، از اقدام کردن، مقایسه کردنه. پیج آنلاین میزنم، خودم با آنلاین شاپی که چند سال داره کار میکنه مقایسه میکنم. اینم متاسفانه خیلی رایجه. بعد میام میبینم که فلانی هر روز فروش داره، هر روز داره ارسال میذاره، من هنوز خبری نشد. 1 ماه 2 ماه 3 ماه همش در حال یکی فروش میزنم، بعد یک هفته میبینم همش یکی، همش دوتا. من خب بعد میرم، بعد به این باور میرسم که نه، پس من خیلی فروشنده خوبی نیستم، خیلی قابلیتش رو ندارم و همین منو میندازه، همین نمیذاره که برم جلو. ذهنیت های غلطی که تو سر من هست رو باید بشناسم. و اشتباه رایج یکیش گفتم همین تازه، مقایسه دائمی با بقیه. وقتی مقایسه میکنم باعث میشه که حس بدی نسبت به خودم پیدا کنم. میام چیکار میکنم؟ نقطه قوت یک نفر دیگر رو با نقطه ضعف خودم مقایسه میکنم. من قرار نیست که این نقطه ضعف خودم رو به نقطه قوت یکی دیگه برسونم. من خودم نقاط قوت خودم رو دارم، منتها باعث میشه که اینها رو نبینم. از بس درگیر رقیب هستم حتی به مشتری توجه نمی کنم. اینم متاسفانه رایجه و خیلی خودم نسبت بهش کار دارم. اینقدر دوستانی رو میبینم که درگیر خودش و محصولش و رقیبشه که اصلا مشتری رو نمیبینه مشتری چی میخواد. همش داره میگه که من محصولم فلانه، اصلا فلانی صحبتش نیست. پیروز با یکی دیگه سرزده رفتیم مغازه فلانی، نه صحبت کردن بلده، نه محصول جنس درست حسابی دست مشتری میده. ولی ببین مشتری چه خبره اونجا، من هم فروشنده بهتری هستم، هم محصول بهتری دارم، ولی باز مشتری داره میره اونجا. و همین باعث میشه، این یعنی حس بد، یعنی حال بد، و همین باعث میشه که مشتری پیش من میاد، من این حال بد خودم رو بهش انتقال میدم و این در نهایت باعث میشه که نفروشم و باز میگم که من توی یک چرخه باطلی گیر میافتم. همه این مطالبی که تو این اسلاید هست و اسلاید قبلی من رو توی یک چرخه باطلی گیر میندازه و فقط در حال چرخوندن ثابت این چرخه هستم، نمیذاره که به جلو برم. چه زمانی میتونم به جلو برم؟ زمانی که بتونم
مشتری رو ببینم، چشمم رو از روی رقیب بردارم، بیام بکنم سمت مشتری، ببینم آقا این چی میخواد، خواستش چی، به همون توجه کنم. آره من محصولم خوبه، عاشق محصول خودم هستم، ولی آیا این چیزی که عاشقش هستم مشتری منم دوست داره یا فقط خودم دارم باهاش حال میکنم؟ اول از همه باید ببینم مشتری چی میخواد. پس فکر میکنم که همه فروشنده باید یه جور باشن. 10 تا فروشنده رو میبینم، پس اگر که من میخوام بفروشم باید این شکلی بفروشم؟ نه، تو باید مثل خودت بفروشی، سبک خود. چقدر حالا برای من که خیلی پیش اومده، برای شما قطعا باید پیش اومده باشه که چقدر با یک فروشنده ارتباط گرفتین و وقتی که رفتید خرید کنید دیدید اون فروشنده نیست. حتی من خیلی از اوقات پیش اومده که خریدم رو به تعویق انداختم، خریدم رو انجام ندادم، برای اینکه تایمی برم که اونی که من باهاش ارتباط گرفتم باشه. ببینید محصول همون محصوله، من همون مشتریم، مغازه همون مغازه است. این فروشنده است که تعیین کننده است. چرا اینها رو میگم؟ که متوجه نقش خودم بشم، متوجه اهمیت نقش خودم بشم. درسته که محصولم مهمه، درسته که قیمتش مهمه، درسته که بازار مهمه، ولی منم که تعیین کنندم به عنوان فروشنده. بی توجهی به نقاط قوت واقعی خودم که عرض کردم خدمتتون، توجه به نقاط قوت دیگران و نقاط ضعف خودم باعث میشه که نقطه قوت خودم رو نبینم. باید ببینم نقطه قوت من چی. به شخص خودم اگه بخوام بگم نقطه ضعف من تو آموزشه، ببخشید تو شروع فروشندگی صحبت کردم، نقطه ضعف بعدی خودم نداشتن ارتباط، نمیتونستم با مشتری ارتباط چشمی بگیرم، سختم بود چشم تو چشم بشم، نمیتونستم خیلی واضح و پرقدرت و مثل بقیه مثل بلبل صحبت کنم. منتها نقطه قوت من چی؟ اینا همین هم نقطه ضعف من بود و اینها رو خیلی میدیدم، خیلی هم تو مخی میگرفتم، باعث میشد که درجا بزنم، حالم بد بشه. نقطه قوت من چی بود؟ وقتی همین رو که شناختم میتونم بهتون بگم اعتماد به نفسم تو فروش چند برابر شد. وقتی که فهمیدم نقطه قوت من گوش دادنه، من آدم صبوری هستم، درسته نمیتونم خوب صحبت کنم، درسته نمیتونم خیلی ارتباط قوی برقرار کنم، ارتباط چشم، ولی من میتونم خیلی قشنگ و با حوصله و صبورانه گوش بدم. یادم نمیره یه بار اون زمانی که تو صنعت چاپ فعال بودم، یه مشتری از راه دوری میومد پیش من کارش انجام میدادم، بهش گفتم فلانی چی باعث میشه که تو لطف کنی این همه رقبای ما رو رد کنی بعد بیای پیش ما؟ فقط یه چیز بهم گفت، اونجا فهمیدم نقطه قوتم چیه. من داشتم طراحی میکردم براش، گفت اونها بقیه خیلی حرفه‌ای هستن تو طراحی و شاید طرحهای قشنگی هم بزنن، ولی تو به اندازه اونها حرفه‌ای نیستی، ولی اون چیزی رو طراحی میکنی که من میخوام. این همه راهو میومد که به اون چیزی که خودش میخواد برسه. حالا چی باعث شده بود که من واقعا طراحیم خیلی ضعیف‌تر بود اون موقع نسبت به بقیه، اصلا کارم طراحی نبود حقیقتش، اومده بودم که کارها رو انجام میدادم، یه جوری کارم، ولی به خاطر اینکه حوصله میکردم، صبر میکردم، این اگه میگفتش که مثلا 10 تا تغییر همونجا انجام بده انجام میدادم، ولی متوجه شدم، نمیدونستم، متوجه شدم که رقبای ما میگن که آقا طراح منم، من بهت میگم چی اینجا مناسبه، تو باید همینو بذاری تو طرح خودت، رو بنرت، روی تراکتت. آقا یعنی چی اصلا من طراحم؟ تو اصلا مهم نیست تو کی هستی، ببین مشتری چی میخواد، حتی اگه خلاف استانداردها شد، حتی اگر که خلاف اون راهی که تا حالا اومدی، اون باوری که تا حالا داشتی بود باشه، چون اون میخواد به من پول بده، دارم از اون پول میگیرم،
پس باید به خواسته مشتری خودم اهمیت بدم. عرض می‌کردم که فکر می‌کردم نقطه ضعفمه، ولی نقطه قوت خودم توی فروش بود. فقط کافی بود اینو بشناسم. حالا خیلی از ماها هستیم که همچین نقاط قوتی داریم که بهش آگاه نیستیم. باید برگردیم و پیداش کنیم. لازمش هم اینو همش تکرار کنم. لازمش اینه که دست از مقایسه کردن برداریم. دست از مقایسه خودمون، کسب و کار خودمون، محصولات خودمون، بازار خودمون با دیگران برداریم. مقایسه جز این که به ما آسیب بزنه هیچ کار دیگه ای نداره. خب حالا 3 تا پرسش اساسی هست توی فروش. میگه چرا مشتری باید محصولم رو بخره؟ چرا باید از من بخره؟ و چرا باید الان بخره؟ همون چیزی که اول وبینارم راجع بهش صحبت کردیم. این 3 تا پرسش رو اگر که من بشینم، من اصلا چالش خیلی از ماها توی فروش همین 3 تاست. اگه بشینم مثلا ساعت‌ها، روزها، هفته‌ها فقط به همین 3 تا سوال جواب بدم، هیچ برم جلوتر، وقتی که با مشتری ارتباط میگیرم، وقتی که چه زمانی که میفروشم، چه زمانی که نمیفروشم، هر روز برگردم این از خودم بپرسم. این چون در هر حال باید اصلاح بشه. این شکلی نیست که من امروز به این جواب دادم، گفتم مثلا چرا مشتری باید محصولمو بخره؟ چون جنسش خوبه. خب تموم شد رفت. من فقط این محصولات با جنس خوب تولید میکنم، نه یا میفروشم. میرم جلوتر میبینم که یه مشتری دلیل دیگه‌ای داره، اصلا کیفیت براش مهم نیست، زیبایی براش مهمه، حتی اگه کیفیت نداشته باشه. در کمال تعجب تو مشتری خودم میدم. من واقعا فکر میکردم که کیفیتی که برای مشتری مهمه. تو صنعت مبلی که الان فعال هستیم فقط روی کیفیت کار میکردیم و همین باعث میشد که قیمت تولیدات ما بالاتر از بقیه بشه و متاسفانه برای مشتری اصلا مهم نبود. حالا متاسفانه که میگم شاید کلمه مناسبی نباشه، ولی خب واقعا تاسف انگیز بود برای من که مشتری اصلا به کیفیت اهمیت نمیداد. در کمال تعجب میدم که میرفت یک جنس خیلی بی کیفیت، یعنی ما اگه درجه 1 بودیم اون درجه 3-4 بود، ولی میخرید میورد خونه، حالم میگه خوشحالم بود. همین خوشحال بودم، فروشنده خوشحال بود. نفهمیدم که مشتری چی میخواد و چرا باید از من بخره. چرا باید از من بخره رو ما دیگه بیشتر توضیحش رو تو همین وبینار داریم صحبت می‌کنیم و چرا باید الان بخره رو شده تو وبینارهای بعدی. و گفتیم دیگه یه مثلث شناخته که نتیجهش میشه فروش. شناخت خودم، محصولاتی که دارم، خدماتی که ارائه میدم، شناخت بازاری که دارم توش فعالیت میکنم، کسب و کاری که دارم. اینو من هر چند وقت یک بار باید بیام بیرون از کسب و کار خودم، از بیرون ببینم. اونجایی که نقش مشاور پررنگ میشه، نقش کوچ توی فروش یا توی کسب و کار پررنگ میشه، دقیقا همینه. من اینقدر چون غرق کسب و کار خودم هستم، یه سری چیزها رو نمیبینم، به چشمم نمیاد. یکی باید از بیرون ببینه بهم بگه. و اگر کسی رو ندارم خودم برگردم از بیرون ببینم چی دارم میفروشم، به کی دارم میفروشم، برگردم باورهای خودم رو ببینم، ذهنیت خودم رو ببینم، من راجع به فروش چی فکر میکنم. خیلی میبینم که باور خیلی ها نسبت به فروش اینه که من محصول عالی دارم خوب خدمت میدم، پس مشتری باید بیاد بخره. بایدی وجود نداره. اگه باورم اینه که مشتری باید بیاد بخره، خیلی عقبم. باورم باید این باشه که من باید بفروشم، من چطور میتونم بفروشم، نه اینکه مشتری بیاد بخره. نقش خودم رو پررنگ ببینم و در نهایت هم شناخت
مشتری و نیازهای مشتری که راجبش به اندازه کافی صحبت کردیم. چرا رفتم رو کشف مزیت شخصی؟ اینو زمانی که راجع به مزیت رقابتی صحبت میکردم بهش رسیده بودم که وقتی میگیم مزیت رقابتی همه برمیگردن به این که محصول من چه فرقی داره، چه خدمتی میتونم بدم، چه پشتیبانی میتونم بدم، چه گارانتی میتونم بدم، ارسالم رایگان کنم، کیفیتمو ببرم بالا، کاری کنم که هیچکس بهم نرسه. مهمترین مزیت رقابتی من خودمم به عنوان یک فروشنده. و مهمتر از اون مزیتی هستم که به راحتی قابل کپی کردن نیست. اگر ارسال رایگان بذارم، اگر که کیفیتم رو ببرم بالا، همه اینها به راحتی کپی میشه. ممنونم از شما، مرسی که توجه میکنید. همه اینها به راحتی کپی میشه، ولی منو کسی نمیتونه کپی کنه، من خودمم. منتها چرا نمیام روش کار نمیکنم؟ چون پی به اهمیتش نبردم. و مهمتر از اون، این چیزی که هر روز دارم لمسش میکنم، کار کردن روی خودم، ارائه خودم به عنوان یک فروشنده، به عنوان یک مزیت رقابتی، سخت‌ترین کاریه که میتونم انجام بدم. چرا؟ چون یه سری جاها میبینم که من باید تغییر کنم، من باید فکرم رو تغییر بدم، من باید عادت‌هایی که به عنوان فروشنده دارم رو تغییر بدم. یکی از عادت‌هام اینه که مثلا من روز میام برای فروش که اقدام میکنم حس حال خوبی ندارم، خستم. چی برمیگردم به عقب؟ چی باعث شده؟ دیشب تا دیر وقت بیدار بودم. چرا تا دیر وقت بیدار بودم؟ مجبور بودم فلان مهمونی رو برم. حالا این عادت داره تکرار میشه، از آخر هفته شروع شد، در طول هفته هم داره تکرار میشه. پس اگر که میخوام بیشتر بفروشم، بایستی از یه سری لذت‌های خودم به عنوان فروشنده چشم پوشی کنم. ولی این کار برای من سختی زیادی داره، این درد داره. بعد میام چیکار میکنم؟ بعد میام میگم که من نیاز به تبلیغات دارم. این راحت ترین کاری که هر کس برای افزایش فروشش انجام میده. باید تبلیغ برم که منو بیشتر ببینن. این راحت ترین کاره. یا برمیگردم میگم که من جنسم چون گرونه کسی نمیخره، پس بیام تخفیف بدم. ولی من باید رو خودم کار کنم، رو خودم به عنوان فروشنده کار کنم، خودم رو پیدا کنم. یه جاهایی هستش که میرم تو خودم اصلا. من بازم شرمنده‌تونم، خیلی عذرخواهی میکنم، ببخشید. سریع برمیگردم. عرض میکردیم اینی که کشف خودم به عنوان مزیت رقابتی تو فروش خودم، مهمترین مزیتی که میتونم روش مانور بدم، قابل کپی کردن نیست، قابل تکرار نیست و مختص خودمه. همون چیزی که فروش من رو از بقیه متمایز میکنه. حالا چطور پیداش کنم؟ یه فرمول 3 مرحله‌ایه که هر کدوم از اینها خودش چند تا سوال داره، تقریبا چند صفحه میشه. من اینو به صورت یه فایل PDF آماده میکنم، احتمالاً فردا تو کانال تلگرام خودم قرار میدم. ولی حالا بخوایم که به صورت خلاصه راجبش صحبت کنیم، این که باید ببینم که تجربه های منحصر به فرد من چیه. تجربه منحصر به فرد همین چیزی که الان مثالی که خودم برای شما زدم. یه تجربه منحصر به فرد من این بود که من فهمیدم چون با حوصله هستم و خوب گوش میدم، مشتری حس خوبی پیش من داره. یا اینکه اصلا بعدش به این رسیدم، یکی بهم گفت که آقا اصلا تو اصلا فیست، اصلا چهرت، اصلا این استایلی که داری خودش اعتماد سازه. نمیدونم اصلا درست بود یا اشتباه بود، هر چیزی بود، ولی باور قوی تو من ایجاد کرد. من وقتی میرفتم که بفروشم، اصلا با این باور میرفتم که
من چهرم خودش یه حالت مثبتی داره، قبل اینکه سیبیل بذارم یه حالت مثبتی داره و این خودش بهم کمک میکنه تو فروش، در صورتی که مثلا باورم یه چیز دیگه ای بود، حسم نسبت به خودم خوب نبود. فقط چیکار کردم، اینها رو دیدم، اینها رو به درستی شنیدم و اومدم روش کار کردم، رو همینها تاکید کردم. تحلیل باورها و نگرش هایی که دارم تو ذهن من راجع به مشتری چیه، راجع به فروش چیه. حالا این مثال هر چند وقت یک بار تو وبینار رو میزنم، چون خودم خیلی حس ناخوشایندی گرفته بودم از این مکالمه. یکی از دوستا که همین تو کار مبلم بودم و دیدم چه جور داره تضمین و گارانتی و نمیدونم که این حتی گارانتی تعویضم داده بود به ایوان خدا. مبلی که من خود چون این کار هستم میدونم چی داره تحویل مشتری میده، این تا چند ده سال برات کار میکنه و نسل بعدت منتقل میشه و به عنوان میراث میتونی بذاری و بعد از این هر وقت هر چی که شد من هستم، نگران هیچی نباش. بعد از اینکه مشتری رفت بهش گفتم فلانی تو واقعا این همه تضمین دادی بهش؟ این مبل اینقدر کار میکنه؟ گفت که نه. گفتم خب چرا پس 10 سال ضمانت دادی؟ گفت مهم نیست. گفتم یعنی چی مهم نیست؟ تو فلانی ضمانت دادی اگه چیز شد برمیگرده؟ گفت نه مهم نیست، من از این چک گرفتم، فقط می‌خواستم بفروشم، ازش چک گرفتم و تا زمانی که چک‌هاش پاس بشه من پای حرفم هستم دیگه. چکش که پاس شد دیگه تموم شد. و متاسفانه پرتکرار این طرز فکر، حالا فکر میکردم که فقط این بنده خداست، هر چقدر که تو این صنعت بیشتر رفتم و با آدم‌های بیشتری صحبت کردم دیدم نه، کلا مثل این داستان همینه. و همینه که الان اینقدر از مبل صحبت میکنم چون ما تو بازار مبل هستیم و همینه که الان بعد از سالها کم رونق ترین سال فروش مبل الان داریم تجربه میکنیم، در صورتی که مشتری‌ها تو بازارهای دیگه، تو شهرستان‌های دیگه غلغله است. به خاطر اینکه من دید بلند مدتی نسبت به فروش ندارم، اجاره مغازه نزدیکه، چکی که کشیدم نزدیکه، قسطی که دارم نزدیکه، به هر قیمتی میخوام بفروشم، فقط جلوی پای خودم میگم. این باور من و نگرش من نسبت به فروش شخصیت منو به عنوان فروشنده میسازه. به همون مثلثی که گفته بودم، ذهن، افکار، گفتار، رفتار، و همین باعث میشه که مشتری های من تبدیل به مشتری یک بار مصرف بشن. و الان اگه پیش تک تک اینها بری همشون میگن بازار خرابه. خب اگه بازار خرابه اون بازار چطور داره میفروشه؟ نمیگه من مقصرم، من دوباره اگر که بازار خوب بشه باز به همون رفتارش ادامه میده، هیچ تغییری تو خودش، تو طرز فکرش ایجاد نمیکنه. الان شاید مثلا مبله راحتی کار میکنه، اینو تغییرش میده، کلاسیک میکنه، یه بازار هدف مشتری دیگه ای رو میگیره و باز دوباره همین شکلی خرابشون میکنه. کشف تجربه های منحصر به فرد، تحلیل باورها و نگرش و اتصال اینها به ارزش هایی که من به مشتری منتقل میکنم. میدونم برای مشتری چی مهمه، رو همون کار کنم، باورم رو و تجربه هایی که داشتم رو اتصالش میکنم. این میشه چی؟ این میشه ارزش پیشنهادی من. ارزش پیشنهادی من به عنوان فروشنده تو صنعت مبل چیه؟ اول اینکه نمیخوام به هر قیمتی بفروشم. دوما اینکه وقتی مشتری میاد من تا اون اون ته ذهنش رو در نیارم ولیم. دقیقا باید بفهمم که این خونه‌ای که داره براش مبل تهیه میکنه مبل علم مناسبه، مبل راحتی مناسبه، مبل کلاسیک مناسبه، چه
مبلی از قبل داشت، چه تجربه‌ای داشت، همه اینها رو باید در بیارم. و یه چیزی که باعث میشه مشتری پیش من حس خوب داشته باشه همین صحبت کردن خودش، همون دوباره گوش دادن من. میاد صحبت میکنه، از خودش میگه، از کارش میگه، از خانواده‌اش میگه. حالا یه بنده خدای اومده میگفت که آره ما خودمون یه پیرزن پیرمردیم ولی آخر هفته بچه‌ها میان خونمون جا کم میارید. مبلی میخوام که مثلا مناسب اینها باشه. دقیقاً به درستی گوش دادم و مبلی رو بهش پیشنهاد دادم که دقیقاً مناسبش بود. یه مبل یک نفره‌ای که در مواقع نیاز یه حالت مخفی داشت و 2 نفره میشد. یه سری مبل دیگه خب قطعاً به نتیجه رسیدن وقتی که تعدادشون زیاد میشه توی شب نیاز به جای خواب پیدا میکنن. مبلایی که اینها میخوان تخت خوابشو براشون مناسب تره. اینها شد چی؟ اینها شد مزیت من. ولی نمایشگاه میبینه که چه مبلی براش سود بیشتری داره، چه مبلی رو میخواد اینو ردش کنه، دیگه نمیخواد تکرارش کنه، فقط میاد رو همون و تاکید میکنه که آقا این برای تو مناسبه. این حالا وجود اینا باعث شد که ما ارتباط بهتری بگیریم، دیگه نمیشه خیلی نفیش کرد. و این رو بیا بکنم ارزش پیشنهادی خودم، اون چیزی که مشتری تو، همون چیزی که اول گفته بودم که مشتری تهش به این نتیجه برسه که این میارزه که من بابتش پول بدم، این ارزشش رو داره. تمام فکرام باید این باشه که چیکار کنم مشتری به این نتیجه برسه. و یه مدل سه‌بعدی دیگه هم نوشتم، من از زاویه‌های مختلف نوشتم که بتونیم پیداش کنیم، بتونیم برگردیم به خودمون. من تعیین کننده فروشم. حالا به اونم باور ندارم که فروشنده اینه که توی قطب بتونه یخچال بفروشه به اسکیمو توی بیابون شن بفروشه، ولی اگه بخواد فروشنده میتونه این کار بکنه. منتها از لحاظ اخلاقی درست نیست، نباید این کار بکنه، چون ما فروش رو به دید یک رابطه بلند مدت میبینیم، ولی هممون میدونیم که خیلی ها میتونن حتی توی قطب هم یخچال بفروشن و این ربطی به محصول و مشتریش نداره، این به خاطر خود فروشنده است. باید برگردم ببینم دانشم چیه، چه اطلاعاتی دارم. من حالا دانش که گفتم یاد کسی که ازش لوازم یدکی میخرم افتادم. اصلا واقعا این آدم یکی از همونایی که من به خاطر خودش میرم. این محصول لوازم یدکی خیلی بالا پایین داره، جنس فیک زیاد داره، متفاوته، هر کی میتونه هر چی رو بهت بندازه. تنها چیزی که میشه بهش اعتماد کرد هم فروشنده است و این دانششه که باعث میشه من برم پیش. مثلا یه بار رفته بودم گفتم آقا مکانیک گفت همچین قطعه‌ای رو بده، چون از بسم میرم منو ماشینمو میشناسه، گفت که مگه ماشین همچین صدایی میده؟ گفتم نه. گفت خود چرا اینو میبریم؟ گفتم مکانیک گفت. گفت من فکر نمی کنم که به خاطر این قطعه باشه مشکل ماشینه، اینو چون مکانیکت گفت بهت میدم، اینو هم ببر، اگه اون نبود به احتمال خیلی زیاد به خاطر اینه. شاید باورتون نشه ولی من به حرف این آدم خیلی بیشتر از اون مکانیک اعتماد دارم. مکانیک میخواد کار بیشتری انجام بده، میخواد و منم سر در نمیارم که چی میگه، هر چی بگه باید عوض بشه میگم باید عوض بشه. ولی اینقدر این بهم ثابت شده به عنوان تجربه، اینقدر دیدم که نه همیشه حق با این بوده، بهش اعتماد کردم و حتی اگر که نباشه دیگه خیلی مجبور باشم برم جای دیگه بگیرم. چی رو تجربه کردم و نگرش من اینها دقیقا همون اسلاید قبلی از یک زاویه دیگه. نوع نگرش من یعنی نوع طرز فکرم نسبت به مشتری، نسبت به فروش، نسبت به خودم، نسبت به محصولم. حالا من خدایی که میگفت من جنسم بنجلیه، تهش به
با یه گفتگو به این نتیجه رسیدیم که ببین تو همش نباید محصولت با کیفیت باشه که بفروشی. تو باید قبول کنی که محصول تو نسبت به رقبا کیفیت پایینتری داره. حالا نه اینکه بنجله، این یه خورده کیفیتش نسبت به بقیه پایینتره. خب من وقتی که اینو به عنوان بنجل بدونم، میام وقتی که میخوام بفروشم از سطح پایین زار میزنم، التماس میکنم تو رو خدا بیایم بخریم. ولی وقتی که بیام اینو مزیتشو ببینم که درسته کیفیت محصولم پایین تره ولی از لحاظ اقتصادی به صرفه تره، خب شما حاضر نیستی بابت این محصول فلان قدر هزینه کنی، من دارم قیمت خوبی بهت میدم. خب چرا اینو نمیبینم؟ چرا این تفاوت؟ همش میخوام حس بد بگیرم. وقتی که نقطه قوتش رو پیدا کنم، وقتی که اون مزیتش رو پیدا کنم، حس خودم نسبت به محصولم بهتر بشه، حسم نسبت به خودم بهتر میشه، با اعتماد به نفس بالاتری میفروشم. نقطه تلاقی این سه تا کلمه ای که گفتم میشه مزیت منحصر به فرد من و این باعث میشه که بتونم از بقیه متمایز بشم، همون درخششی که گفته بودم بدرخشم. هدف نهایی فروش چیه؟ هدف نهایی فروش بهش میرسیم، تو اکثر وبینارها میگیم دیگه، کار من به عنوان فروشنده اینه که بتونم اعتماد مشتری رو جلبش کنم. من بتونم ببینید فروش، من به عنوان این فروشنده خلایی رو پر میکنم. مشتری ترس داره نسبت به خرید، نمیاد نمیخره، ترس از دست دادن، ترس از این که بخره استفاده نشه، ترس از این که فروشنده دیگه پاسخگو نباشه، ترس از این که ببره خونه و تو آنلاین شاپ ها خیلی از اون چیزی که تو تصویر میدید با اون چیزی که دستش میرسه یکی نباشه. ترس های خیلی زیادی داره و کار من فروشنده اینه که اون ترس ها رو ازش بگیرم. چطور بگیرم؟ با ایجاد اعتماد. اعتمادش رو نسبت به کی جلب کنم؟ نسبت به خودم. مشتری به من اعتماد میکنه و میخره. حالا من اگه خودم به خودم اعتماد نداشته باشم که میشه همون اعتماد به نفس، میشه همون عزت نفس. وقتی به خودم اعتماد ندارم، اعتماد به نفس لازم رو ندارم، چطور میخوام اعتماد مشتری رو جلبش کنم؟ و همین که در نهایت منجر به فروش نمیشه. پس اولین کاری که باید بکنم رو اعتماد به نفس خودم. اعتماد به نفسم چیز خیلی خاصی نیست من برم درگیرش بشم. حالا خودم یه زمانی کل کتابای اعتماد به نفس رو زیرو کردم، گفتم من باید اعتماد به نفس. اعتماد به نفس خیلی چیز شاقی نیست، از همین به دست میاد، از همین فروش. یکی میفروشم و میگم که خب من که به این فروختم، این که اومد خرید، پس تونستم بفروشم، پس من میتونم بفروشم، پس محصولم قابلیت فروش داره، پس مشتری حاضر پول بده بابتش. و همین میشه یکی از آجرهای اعتماد به نفسم. هر چقدر اینها رو بیشتر ببینم، هر چقدر که نکات مثبت خودم رو بیشتر ببینم، اعتماد به نفسم بالاتر. ولی من چیکار میکنم؟ من اینا رو نمیبینم، همش میام ضعفا رو میبینم، همش دارم مقایسه میکنم، میگم من 5 تا فروختم، فلانی 15 تا فروخت. خب من وقتی 5 تا فروختم یعنی قابلیت فروش دارم. حالا باید از خودم بپرسم چیکار کنم که فروشم بیشتر بشه. نه اینکه من حسم نسبت به خودم بد بشه، بگم که نه من آدمش نیستم، یا من نمیتونم بفروشم، یا محصولم خوب نیست، یا مشتری نمیخره. نه، وقتی فروختم دیگه فروختم، جواب میده، این سیستم جواب میده. حالا چطور این سیستم رو بهینه کنم؟ اولین ربطی وبینار نداره، خب اومده شده قول بچه لفظش اومد میگیم.
اولین کارش هم اینه که نگاه هم رو به عنوان فروش سیستمی ببینن. این یه سیستمیه که داره کار میکنه و من ببینم چطور میتونم این سیستم رو ارتقا بدم و بهبودش بدم. و تکنیک معرفی شخصی حرفه‌ای، این باید تو باور خودم باشه. من کسی هم که واسه خودت پیدا کن. من کسی هم که خوب گوش میدم. من کسی هم که خوب سوال میپرسه. من کسی هم که باور به این دارم که مشتری مهمه. من کسی هم که رو هوا حرف نمیزنم. حرفایی که میزنم پایه اساس داره. وقتی میگم این محصول برات خوبه، به یه دلیلی میگم خوبه. به خاطر منفعت شخصی خودم نیست، به خاطر مشتریه. من کسی هم که میتونم گرم بگیرم با مشتری. من کسی هم که مشتری به راحتی به من اعتماد میکنه. اینو پیدا کنم و به مشتری هم کمک میکنم تا یه نتیجه ملموس. مثلا زمانی که سایت میفروختم، من به مشتری کمک میکردم که بعد طراحی سایت آواره نشه. این خیلی میدیدم. طرف سایت طراحی میکرد، یه پول هنگفتی هم بابتش میگرفت، ولی تحویل که داد دیگه تموم شد. هر چقدر قبل اون این دنبال مشتری میدوید، بعدش مشتری دنبالش میدو و اینا میگ. ولی من به مشتری کمک میکنم که سایتی که زد، که محصولی که گرفت، تا تهش باهاش هستم، همه چالشاشو برطرف کنه. من کسی هستم که به مشتریم کمک میکنم بهترین انتخاب رو داشته باشه. اگه برد پیش فلانی، امکان داره که یه چیز سنگینی بهش بندازه که اصلا به کارش هم نیاد. ولی من بهش کمک میکنم که دقیقا همون چیزی که مناسب خودش هست رو پیدا کنه. اینو شما توی فروش خودتون حتما پیدا کنید و بهتون کمک. حالا این من برای خودم نوشته بودم دیگه. من کسی هم که با زبان ساده مفاهیم پیچیده فروش آموزش میدم تا فروشنده‌ها بدون استرس عملکرد عالی داشته باشن. و روی همینم کار میکنم. همش تلاش میکنم درگیر اینم، مفاهیم پیچیده رو بگیرم، اینها رو ساده سازی کنم. 10 تا سوال میپرسم، با این صحبت میکنم، با اون صحبت میکنم. بعد میبینم که خیلی از کسایی که باهاش صحبت میکنم به این نتیجه رسیدن که طرف داره سر تکون میده ولی واقعا نمیفهمه من چی میگم و فقط یه تایید ضمنیه. تلاش میکنم که یه خورده مفاهیم رو ساده تر کنم تا نتیجه بهتری بگیرم. و در نهایت تو خودت اولین دلیل خریدی. مشتری اول تو رو میخره، بعد محصولت رو میخره. تمام تلاش من تو این وبینار بود به این برسم که تو از محصولی که میفروشی خیلی مهمتری، از خدمتی که میدی خیلی مهمتری. اونی که باید روش کار کنی خودتی. درسته محصولم رو باید ارتقا بدم. چطور ارتقا بدم؟ باید اینو منطبقش کنم با نیاز مشتری. چطور میتونم منطبقش کنم با نیاز مشتری؟ زمانی که بفهمم مشتری چی میخواد. چطور بفهمم مشتری چی میخواد؟ زمانی که به درستی گوش بدم، به درستی ببینم، به درستی پرسش بپرسم، مطرح کنم. باز برگشت به خودم. این کارها رو من باید انجام بدم. وقتی که خودتو باور میکنی، مشتری هم راحت‌تر تو رو انتخاب میکنه. پس از خودت شروع کن، از همین امروز. خیلی ممنونم که تا الان با من همراه بودید.